بریم سراغ معرفی لوازمی که برای تنبوردوزی بهشون نیاز داریم. اولین آیتم نخ هست که این نخ ابریشم هست که مخصوص دوخته با چرخ است و مقاومت بسیار بالایی داره. تار نازکی داره و میتونید که به راحتی باش تنبوردوزی کنید. مورد بعدی نخ قرقره هست که از این هم میتونید استفاده کنید، ولی حتما با کیفیت باشه و به راحتی پاره نشه. نخ دیگه ای که ازش استفاده میشه نخ گلابتون هست. توی انواع رنگبندی مختلف توی بازار وجود داره، میتونید تهیه کنید متناسب با رنگ کارتون ازشون استفاده کنید. شاین خوشگلی داره و نخ بسیار خوبی هست. مورد بعدی که نیاز داریم یک کارگاه هست، حالا هر ابعادی که دوست داشتید یا هر جنسی که داشتید، پلاستیک، چوبی، هیچ تفاوتی نداره، ولی کارگاه رو حتما باید داخل پایه نگهدارنده بتونیم فیکس کنیم که دو تا دستمون آزاد باشه و بتونیم دوختمون رو انجام بدیم. برای تنبوردوزی هایی که روی پارچه های بزرگ انجام میشه از کارگاه مخصوص ایستاده استفاده میشه که ابعاد بسیار بزرگی داره، ولی شما برای شروع آموزش اگه یه دونه کارگاه معمولی گردم داشته باشید میتونید آموزش رو شروع کنید، یاد بگیرید و اگر نیاز داشتید کارگاه بزرگ رو تهیه کنید. مورد بعدی هم سوزن تنبوردوزی هست. همونطور که میبینید یه سوزنه و دسته چوبی داره. این قسمت یه پیچ داره که با باز و بسته کردن میتونیم سوزن رو وارد این نگهدارنده کنیم یا خارج کنیم. سوزنش هم حالت قلابی شکل داره و نوکش هم تیز هستش. جهت باز این قلاب سوزنمون همیشه در جهت پیچ هستش که توضیحاتش رو توی ویدیوی قبلی من به طور کامل دادم و سوزن رو معرفی کردم. اگه ندیدید حتما ببینید و حتما هم چنل رو سابسکرایب کنید، نظرتون رو برام کامنت کنید و این ویدیو رو لایک کنید که ازتون کلی انرژی میگیرم. روی خیلی از پارچه ها تنبوردوزی میشه انجام داد. من اینجا چند نمونه رو بهتون نشون میدم. این پارچه آستری هستش، کش نداره، بسیار نازک و ظریفه، برای شروع عالیه. پارچه حریر شیشه‌ای یا حریر کریستال هم خوبه. روی پارچه مخمل به خاطر اون کشی که داره اصلا توصیه نمی کنم تنبوردوزی انجام بدید. همچنین پارچه ریون، این هم که توره که اصلا کلا تنبوردوزی اساسا روی تور انجام میشه، برای اپلیکه کردن خیلی مناسبه. این تور من یه مقدار کش داره، تور فرانسوی بسیار با کیفیتی هستش. روی پارچه کرپ هم میتونید تنبوردوزی رو انجام بدید. این پای نگهدارنده منه. همونطور که میبینید میتونم کارگاهمو بهش وصل کنم و دو تا دستم آزاده و میتونم به راحتی روش کار بکنم. دو تا پیچ این بالا داره که وقتی باز میکنم میتونم کارگاه از داخلش خارج کنم یا داخلش بذارم و پیچاشو سفت کنم تا برام نگهش داره. اینجا میبینید که چند تا پیچ داره و بازوی متحرک داره که با باز کردن پیچ ها میتونیم توی هر زاویه‌ای که دلمون میخواد اون رو تنظیم کنیم. حتی میتونیم تمام پیچ ها رو باز کنیم و این بازو رو به طور کامل باز کنیم و نگهدارنده رو روی زمین قرار بدیم و بتونیم ازش به صورت ایستاده استفاده بکنیم. این قسمت یه پیچ داره که با چرخوندنش میتونیم کارگاه رو برگردونیم و به پشت کارگاهمون دسترسی داشته باشیم. این صفحه هم باعث حفظ تعادل نگهدارندمون میشه.